آبجی برام یه مسکن و یه چایی بفرستین. چی شده؟ خیر باشه، حالت که خوبه ها؟ آره همون میگرن همیشگی برگشته. میگیرن؟ قبلا هم همین شکایت رو داشتی و الان دوباره داری شکایت میکنی؟ مشکل چیه؟ چرا نمیری پیش دکتر؟ نکنه خدایی نخواسته مشکل بزرگتری باشه. باشه آبجی میرم دکتر، فقط الان میخوام برم تو اتاقم. یه مسکن لطفا برام بفرست. باشه. اون مردی که زنش حنا باشه، اگه اون میگرن نداشته باشه میخوای کی داشته باشه؟ نوری؟ نوری؟ اینقدر زود برگشتی؟ جلو تلویزیون نشستی؟ سیب میخوری؟ شهزاد بی عزیزم، برات مسکن آوردم. چی شده؟ تو حالت خوبه؟ ببینم تو که تب شدیدی داری. بیا اینجا. بلند شو، یه لحظه صبر کن. بذار اینو بذارم اینجا. بلند شو، بیا این ور دراز بکش. بلند شو. چی شده؟ چیزی نیست. بلند شو عزیزم، آرومتر. بیا اینجا بشین. یه لحظه صبر کن، من میرم به دکتر زنگ بزنم. دکتر چرا؟ حنا تو این خونه غیر از تلویزیون دیدن دیگه چیزی رو نمیبینی؟ شوهرت اینقدر تب شدید داره ولی تو اصلا عین خیالت نیست. اگه به عنوان شوهر قبولش نداری حداقل مثل انسان رفتار کن. یه ذره انسانیت تو وجود تو نیست؟ یه لحظه، قبل سرزنش کردن من از این بپرسین که بهم گفته که تب داره؟ این که هر چیو به شما میگه، من چیزیو بدونم حواسم بهش هست. بس کنید دیگه، بسه. من نیومدم اینجا که دعوای شما رو بشنوم. اومدم خونه یکم استراحت کنم. آرامش انگار دیگه از این زندگی بیرون رفته. شهزاد من علاقه ای ندارم با زن تو دعوا کنم عزیزم. من فقط دارم اینو بهش میفهمونم که حداقل یه ذره حواسش به تو باشه. بیا فعلا این مسکن رو بخور، منم میرم به دکتر زنگ بزنم. چی شده شهزاد؟ من که پرسیدم سیب میخوری ولی جواب ندادی، با من حرف نمیزنی.